اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایام غم و ایام سوگواری ابا عبدالله علیه السلام را خدمت امام زمانه علیه السلام و خدمت شما عزیزان ما تسلیت پیش کنم. چند پیغامات درباره محرم و امیتر درباره مجالسی که ما خود مدرم میخواهیم امروز بیان کنم. اول ای که ما از تمام جوانها گزارش مونم که برپور انداز در مجالس ها شرکت کنین. الحمدلله امسال علما در منی صحنه هست، در میدان هستند، از اونا برپور انداز شما استفاده کنین و کوشش کنین که مجالس که است رونق داشته باشه، مجالس پور باشه، مجالس غریبانه که است نباشه. دویمین نکته ای که در سلسله مجالس ها ما از انجمن ها گزارش مونم و از اونهایی که ذمه‌دار افراد هستند، از اسکاوٹس و غیره، از شیعہ کانفرس و غیره گزارش مونم که چون که بهرحال ویروس کرونا هنوز است، تابال است و دنیا درگیر از این ویروس است، لذا اگر مجالسی که برگزار میشه فضای باز که است هرچند امکان چه اگر داشته باشه برگزار شونه، ماسک که است حتما باید عزاداران ابا عبدالله علیه السلام بوبشه و کوشش کنن که دیگه خو نزدیکی که است که مجالس ختم شد میلاو نشنه، گله میلاو که است نکنه. این احتیاطی تدابیر را بهرحال ساتھ باید انجام بدیم و ما امیدوار هستم انجمن ها، هیئت ها و امیتر اسکاوٹس و غیره درباره از چیزم توجه منه و پیشنه سال که در مختلف منبرها ماسک تقسیم شده که و سینیتایزر و غیره عفونت کی مونه بچاو مونه دوایی کی از ویروس اونها هم حتما اهتمام شونه و ایرا میگو که از ذمه خوب بگیره که بسیار ایم ضروری است. سیمنا مرحله ای که میخوایم بگم درباره دروس از خود مسته. ما الحمدلله حسینی سوسایتی اف ویکتوریا از اول تا پنجم محرم در خدمت شی مؤمنین ملبن هستم. موضوع از مو نکات تربیتی کربلا هست. امسال درباره تربیت و تربیت دینی و تربیت عاشورایی میخواهیم مطالب بیان کنم. امیتر از اول محرم تا هفتم محرم مؤمنین استرالیا ادلایت والا که است خدمت از نام هستم آنلاین البته مایم و اونجا نکات تربیتی است از دیگه زاویه اونجا مطالب را بیان منم. تقریبا از حدود 2:30 تا 4 بجه مو لایف مای در پیج حسینی سوسایتی اف ویکتوریا و امیتر در پیج شیعه استرالیا از ادلایت. باز خود ما 10 بجه که است اعلان کرده بودم که مجالس کو از پیج کو ما مایم آنلاین یعنی لایف مایم و همین نکات تربیتی کربلا را برای شی روشنی میندازم. لذا چون که بعضی از دوستان مشوره دادن که 10 بجه در کویتا آب و تاب مجالس که است زور و شور خو جاری است، لذا تایمینگ چی تقسیم در تقسیم میشه، ممکنه فالو ور که است تقسیم در تقسیم شونه. لذا ما ایرا کوشش منی که از 6:30 بجه مجالس خو را شروع کنی، یعنی مجالس 6:30 بجه پاکستان از پیج علامه لیاقت علی شما اونجا مو را جوین کنین و امین نکات را در اونجا شما گوش کسته کنین. در عرصه جایی که ما مجلس میخوانم از یک انگلی جداگانه مجالس که است، از یک زاویه جداگانه در سلسله نکات تربیتی کربلا مطالب پیش منم. امیدوارم که از ما تعاون منین. هرچند که امسال مر توفیق ملانو شد کویتا بایم از خاطری که ناجور بودم و کم ذره برای ما اٹیک هم ده بود، لذا توفیق ملانو شد. لیکن باوجود از اینکه ناجورم هستم و برای ما گفتگو بسیار سخت است، ما وظیفه خود دانستم که وظیفه انجام بدم، تکلیف حسینی خود انجام بدم و پیغام حسینی در شما برساندم. همیشه کوشش کنین عزیزان، سروران عزیز، جوان های عزیز، خواهرای عزیز، هر ویدیویی که در بابت ابا عبدالله علیه السلام در بابت عزاداران حسینی در مختلف جاها که برگزار میشه میگرین که واقعا پیغام صحیح داده میشه او را شیر کنین، او را وایرل کنین، مانند یک گانه کی وایرل میشه، مانند یک دانس کی وایرل میشه، مانند یک فیلم کی کلیپ چی وایرل میشه. شما امیتر که است ویدیو را وایرل کنین. چینل از ما که است همیشه ما در خدمت شما هستم دائمی که برای همیشه که زبان روز موردیم در اونجا چینل مباشر فیسبوک بهرحال از خود خو یک محدودیت های داره که ما قبلا هم بیان کردم. چینل از ما رو سابسکرایب کنین تا ویدیو های از ما یک صدقه جاریه بمونه و ویدیوهایی که جور میشه اونها را حتما شیر کنین. ما از بعد ان شاء الله کوشش کنم از چینل هم لایف بایم. البته مو یک تقریبا 130 سابسکرایبر ضرورت دارم که تاکي لایف که استمو پرمیشن شمار میلاوش نه و ما لایف هم دبیتنم. امیدوارم این نکاتی که گفتم
و طرف شما توجه مونین و استرام کدت نکته‌ای که در نظر از ما ضروریه اویه که خواهران عزیز حجاب خو رعایت کنین، خواهران عزیز نزد سبیل ها که است نرین، زینب کبرا را که است ناراض نکنین، خندروی دیگه اقوام که جور نشین. دنیای سوشال میدیا است، دنیای میدیا است. اگر یگو ویدیوی شما وایرال شد، یگو خدای نخواسته دمنی سبیل شما یگو خنده کردین در شبهای ازی بزرگ، شبهای حزن، دیگه واقعا در نظر از ما در روز قیامت مو در نزد بی سلام الله علیها جوابگو هستی، مو اونجا شرمنده شاید باشیم. بی که حضرت زهرا سلام الله علیها مادر حضرت امام حسین علیه السلام کی میخواه که اول مگه بیا دمنی بیشت بر مگه ما نمورم، اول ما آزادرانی ابا عبدالله علیه السلام را میخواهیم ببرم. لذا او قدر اهتمام من طرف از مو شما، قدر توجه داره و مو خدای نخواسته کدی بد حجابی خو خنده و مذاق خو و ای کارها را که از علامدارود کنی یا در گلیای ازارتان بروری کنی. لذا اینها زیب نمیده. واقعا کوشش کنید نزدیکی امام بارگاه خو کی هسته او نمونجی مو مجالس را که گوش کنی و امزونجی سیده دخانی خو بوری و از بعد ماتمیا که بای ماتم خو که قراری کنه، جوان ها ماتم خو که قراری کنه و استوام کده زیاد. عزیزانی من بعدن ما پیغام میدم در عاشورا در برپور انداز با لبیک یا حسین، لبیک یا مهدی حتما شرکت کنین. لبیک یا حسین، لبیک یا مهدی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.